آیا مرداویج زیاری را میشناسید؟ آیا تاکنون راجع به قیام بزرگ مرداویج بر علیه تازیان و رویای احیای امپراتوری ساسانی شنیده اید؟ چرا مرداویج از اسلام بیزار بود و میخواست اسلام را در ایران ریشه‌کن کند و دین زرتشت را دگرباره رواج دهد؟ چه رازی در این کار او نهفته بود و چرا تاریخ نویسان میخواهند این راز از شما پنهان بماند؟ به چه علتی ترک ها با اعراب متحد شدند و به مرداویج خیانت کردند؟ بیشک یکی از زیانهایی که ملت ایران در طول تاریخ به خود دیده قتل مرداویج زیاری بوده است. این قتل باعث شد نقشه مهم و وسیع او که برانداختن حکومت عباسیان و تسخیر بغداد و ایجاد حکومت بزرگ در ایران و همچنین احیای امپراتوری ساسانی بود به پایان نرسد. اجرای این نقشه بزرگ و مهم که برای مرداویج امری دشوار نبود، اما برای دیگران به آسانی میسر نمی‌گردید. او بزرگترین مردی بود که آمال دیلمان و مردان شجاع کوهستانی گیلان و مازندران را در برانداختن قدرت تازیان و از میان بردن سیاه پوشان میتوانست برآورد، زیرا وی عالی ترین نمونه شجاعت و دلاوری این مردان پرخاشجوی رزمسار بود. مرداویج از خاندانهای زرتشتی گیلان بود و دودمان او به دودمانهای پیش از اسلام میرسید. او از گیلان بر ضد اسلام و تازیان برخاست و قیامهایی را تدارک دید. فرزندان زیار از رادمردان سرزمین طبرستان بودند که علیه خلیفه عباسی قیام کردند و نسب به آرگوش میرساندند و در اساطیر ایرانی از پادشاهان گیلان بودند. بعضی آرگوش را همان آرش تیرانداز می‌دانند. مرداویج یا مرداویز به معنی آویزنده مردان و به دار کننده جنگاوران و هماورد و مبارزه طلب است. مرداویج و برادرش وشمگیر از آغاز جوانی در کوهستان‌های دیلمان علیه اعراب داد مردی می‌دادند. مرداویج نخست به خدمت اسفار شیرویه درآمد و پس از چندی او را کشت و سپاه و خزائنش را به دست آورد. بدین ترتیب که اسفار مرداویج را نزد سالار صاحب شمیران و تارون فرستاد تا او را به اطاعت درآورد و چون مرداویج به نزد او رسید با یکدیگر هم داستان شدند و سوگند خوردند و پیمان بستند که اسفار را به سبب جور و ستمی که به مردم می‌کرد از میان بردارند. تا این هنگام تنها ری، قزوین، زنجان، طبرستان و گرگان در تصرف مرداویج در آمده بود. پس به فکر افتاد که همدان را نیز بر تصرفات خویش بیفزاید و بدین منظور خواهرزاده خود هرمز را با لشکر بسیار به فتح آن شهر گسیل داشت. بین حکومت دست نشانده خلیفه و نیروهای مرداویج چندین جنگ در نزدیکی همدان رخ داد. خواهرزاده او با تمام شجاعتش از عهده فتح شهر بر نیامد و خود در معرکه کشته شد و مرداویج ناگزیر شخصاً به فتح آن شهر همت گماشت. در این جنگ ها مردم همدان عامل خلیفه را یاری دادند و مرداویج پس از ورود به شهر گروه بزرگی را به سبب یاری آنها به قتل رسانید و چون بر فرماندار عرب آنجا پیروز شد تمامی اعراب و هر که را که مسلمان بود از دم تیغ گذرانید. سپس سپاه اعزامی بغداد به فرماندهی هارون را شکست داد و کشتار هولناکی از آنها کرد. آنگاه اصفهان را از حاکم عرب آنجا گرفت و سپاهی را به خوزستان فرستاد و اهواز را تصرف کرد. مردم اصفهان به استقبال مرداویج آمدند و مرداویج سخنرانی بدین شرح برای آنان انجام داد: من و یارانم که به خاطر گرامی میهن شمشیر برگرفته و جام بر کف نهاده ایم
در روز تولد نور و گرمی که روز خوشیومی برای ایرانیان بوده است، در نزدیکی اصفهان سپاهیان خلیفه را بشکستیم و از ایران گریزاندیم. من از دیلمان برخاستم، از میان مردمی شکست ناپذیر. از امروز مجازات خیانت به میهن و همکاری با بیگانه مرگ است. من میخواهم زین پس جز پارسی سخن نگویید و همه آیین‌ها و جشن‌های گذشته را که میراث فرهنگیمان و بازمانده نیاکانمان هستند به همان صورت و با رعایت اصالت هرچه تمامتر برگزار کنید. وی پیوسته در این آرزو بود که خلافت بغداد را واژگون کند و ایرانیان را از تسلط تازیان برهاند. بنابراین تصمیم گرفت که آهنگ بغداد کند و کار نیمه تمام یعقوب لیث صفاری را به سرانجام رساند. او به سبب علاقه‌ای که به آداب و رسوم ملی ایران داشت در برپای جشن‌های ملی کوشا بود و پیش از حرکت سپاهیانش مراسم جشن باستانی سده را که 400 سال بود متروک شده بود با شکوه تمام در اصفهان انجام داد. وی فرمان داد تا از نواحی اطراف اصفهان هیزم بسیار گرد آورند و در دو سوی زاینده رود به شکل تپه‌های بزرگ قرار دهند و آتشی با شکوه بیافروزند. مرداویج قصد تسخیر بغداد و برانداختن حکومت عباسی و تاجگذاری در مدائن به رسم ساسانیان را داشت. او می‌خواست حکومت و شوکت ایرانیان را زنده کند و می‌گفت من حکومت پارسیان را باز می‌گردانم و دولت عرب را نابود می‌کنم. او فرمان داد برای وی تختی زرین بسازند که خود بر آن نشیند و تخت‌های سیمین نیز برای سرداران خیش ترتیب داد و تاجی از زر و مزین به جواهرات به شکل تاج خسرو انوشیروان بساخت و به سردار خود در خوزستان فرمان داد که کاخ مدائن را بازسازی کند تا چون از فتح عراق فارغ شد در آنجا به رسم ساسانیان تاج بر سر نهد و لقب شاهنشاه برای خود اختیار کند. مرداویج امتیازات ویژه‌ای برای سربازان گیل و دیلم خود قائل بود که این موجب خشم و اعتراض سربازان ترک او گردید. خلیفه نیرنگ باز عباسی که در خود توان مقابله با دیلمیان را نمیدید، رو به فریب نزدیکان این رادمرد آورد و مزدورانی را استخدام کرد. پس از اتمام جشن سده در اصفهان و پیش از حرکت مرداویج به سوی بغداد، هنگامی که به گرمابه رفته بود به دست غلامان ترک خود به قتل رسید و کشتگان او به بغداد گریختند و در دربار مقتدر خلیفه عباسی مقامی ارجمند یافتند و 1000 سال است که حسرت کشته شدن بی‌موقع مرداویج را بر دل هر ایرانی میهن دوستی گذاشتند. تبری میگوید تابوت مرداویج را از اصفهان به سوی ری بردند و هنگامی که تابوت به ری رسید ازدحامی غریب بود و همه دیلمان و گیلها با پای برهنه تا 4 فرسنگ جنازه سردار شجاع خود را استقبال کردند. برادر مرداویج نیز با ایشان پیاده می آمد و می گفت من هیچ سپاه ندیده بودم که پس از مرگ فرمانروا بی هزینه درم و دینار مردان و سربازانش این چنین به او وفادار بمانند. پس از مرداویج برادرش وشمگیر به امیری رسید. وشمگیر کینه عجیبی نسبت به تازیان داشت و حتی بیشتر از برادرش، ولی با شورش هایی که به تحریک خلیفه عباسی برپا می شد هیچگاه فرصت حرکت به سوی بغداد را پیدا نکرد. مرداویج کشته شد ولی راهی که آغاز کرد به پایان نرسید. برادران بویه پرچم انتقام به دست گرفته و با فتح بغداد کار نیمه تمام مرداویج را به پایان رساندند.